دوستان عزیز السلام علیکم. در ویدیو امروز ما یک گفتگوی کوتاه داریم درباره دادن اطلاعات و معلومات شخصی، یعنی چطور میتوانیم خود را معرفی کنیم. ولی پیش از آن بیایید چند کلمات کلیدی و مهم این گفتگو را با هم بخوانیم تا فهمیدن این گفتگو در ویدیو برایتان آسان تر شود. live یعنی زنده یا زندگی کردن. wake up بیدار شدن. get into وارد یا داخل شدن. rare نادار کمیافت. weekend آخر هفته. in charge of مسئول یا مسئولیت چیز را به دوش داشتن. involve یعنی شامل یک مسئله بودن. responsible همچنان مسئول. به طور مثال وقتی میگیم you are responsible یعنی مسئولیتش به دوش شماست. prepare آماده. inquiries معلومات یا اطلاعات. خب حالا بریم و این ویدیوی صوتی را با هم گوش کنیم. Giving personal information. I live in London. I have two brothers. I am married. I was born in September. I wake up at 7 o'clock. I take the car to work and get into the office at about 9. At the weekend, I usually have breakfast on our balcony and talk with the kids. I rarely go out during the week as I prefer to relax at home after work. I sometimes go for a swim at the local pool. Describing your job and responsibilities. Oh yes, I work for a large US company in Frankfurt. I'm in charge of the finance department. I take care of the kids when my wife is at work. My work involves preparing for meetings and giving presentations. I'm responsible for ensuring all invoices are tracked and accounted for. I prepare training programs for managers in our Middle East office. چند جملات که می توانیم همیشه در وقت معرفی کردن از آن استفاده کنیم. دریجه نوشته کردیم. شما با استفاده از این جملات می توانید بسیار به خوبی خود معرفی کنید. وقت اسم خود میگیم جمله از I am شروع میشه و اگر میخوایم که بگویم در کجا تولد شدیم I was born و اگر میخوایم بگویم چند ساله هستیم I am طور مثال 30 years old اضافه میکنیم. I have داشتن have میفهمیم که داشتن مانو میده. I have two brothers and two sisters. اگر جمع نباشه مفرد باشه یعنی یک برادر و یک خواهر داشته باشم باز اسم به خود نمیگیره میشه که I have one brother and one sister. اسم به خود نمیگیره. به صورت عموم چند از خواب میخیزیم میگیم wake up. لغت wake up به کار میبریم و take گرفتن I take تو چی میریم به مکتب یا به کار از take و get into استفاده میکنیم طوری که جا نوشتیم. بعدیش آخر هفته at the weekend از لغت usually به صورت عموم استفاده میشه و با with که همراه چی میتونیم که به خوبی جمله را تکمیل کنیم. و آخریش I sometimes go for a ride طور مثال یا هر چیزی که میکنیم میتونیم. اگر ما کدام شغل داریم میتوانیم را به این شکل معرفی کنیم که I work for برای کی یا در کجا کار میکنیم و در کجا واقع است. در جمله اول I work for در کجا جایش نوشتم میتونیم گفتن و I'm in charge of مسئولیتتان چیست میتونیم گفتن به این شکل. I take care of طور مثال اگر صاحب کارتان وجود نداره باز آیا شما صلاحیت از این دارین که چیز را به عهده بگیرین. در وقت باز ما میتونیم که as take care of I take care of و when وقتی که استفاده کنیم. دیگه در مسئولیت هایتان هر چیز که شامل است میتونین که از لغت involve استفاده کنید و آخرش I'm also responsible for و همچنان در مسئولیت هایتان دیگه چی شامل است میتونین که به این شکل بگویند. درس امروزی ما دوستا همینجا به پایان میرسه. تا درس های بعدی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.